سلام دوستای عزیز، امیدوارم که خوب باشین هر جایی که هستین. بازم در خدمت شما هستم با یک ویدیوی دیگه. این روز یک پیرانی ماکسی میدازم. ماکسی ساده، خیلی ساده است، مقبول و این مدل لباس هم میتونین برای همه لباس های مجلسی، زنانه، دخترانه، پیر، جوان همه میتونین بدوزین. اگر تا آخر این ویدیو رو تماشا کنین براتون یاد میتونم که چه قسم یک پیرانی ماکسی زنانه بدوزین. میبینین من اینجا تیکه زیام خامکی لبه‌دار است. من اول آستینه میکشم و هرچی که من دو طرف دامن میگیرم. میبینین از اینجا قد آستینه میگیرم و به خاطری که این خامکی است لبه‌داره باید لبای زیردان آستین در پایین دامن بیاره. من از اینجا آستینه میکشم و هرچی که باند اون طرف دامن میگیرم. من از اینجا پیرانه میگیرم. موقع باید بگیری که یعنی دامن تنگ نشود و خب امی کل تیکه را گرفتیم. باز سعی میکنم که پارچه عیب نشود زیاد و امی هر چقدر که مانده دامن بگیرم. برای تیکایی که ساده باشه فرق میکنه، بالا پایین میشه، دامنش کلانتر میایه و این نمیشه بالا پایین، به خاطر که لبه داره باید امی لبه های زی پایین دامن بیایه. و این شکل من اوار کردیم. دو سرشانیش گرفتم، باز از اینجا زیر بغلش میگیرم، در سینهش، از اینجا کمر، از اینجا باسنه. کمک اینجا اضافه ماندیم به خاطر که یک پایپک میگیرم اونجا، باز کموتی نکنه، باز پایپک گرفتم اضافهش قیچی میکنم. ببینین من تو تیکه را که آور کردم، من دو قسمت کردم، یک قسمت پیش میگیرم، یکش پشت یک کمی اضافه گرفتیم، یعنی یک 2 سانتی اضافه گرفتیم به خاطر پشتش زنجیرک میخوره. اینجا من یک پایپ میتونم، یک پایپ اینجا میتونم کمی از زیر بغل 9 سانتی با پایین میگیرم و 12 سانتی درازیش میگیرم. 12 سانتی 9 سانتی اینجا یک سوزن میزنم که مشخص شود او طرفشان اموقع میگیرم و باز در کمرشون، امی کمرشون چی داره؟ پایپ داره. وقتی پایپ کمر هم گرفته شد، این پایپ هم گرفته شد، همون دو تا نوک پایپ با هم برابر میشن، اونجا یک چکوری ایجاد میشه برای قسمت سینه و لباس خیلی خوبش باید میشه. و اینجاشون یک کمی زدگی داشت و مجبوری ده یک کمی قیچی کنم. و اینجا فایفایش خط میکنم از قسمت سرشانه تا قسمت کمر 38 سانتی باشه و قسمت کمرم و این کمرم اینجا را من 10 سانتی میگیرم، بالا را 12 سانتی، پایین 16 سانتی. شما میتونین تا 20 سانتی هم بگیرین پایینه، ولی بالا را از 12 سانتی زیاد نگیرین. بالا را اینجا من 10 سانتی گرفتم، بالا را 12 سانتی، پایین 16 سانتی، تا 20 سانتی میتونین پایین بگیرین. اینجا من پشتش قیچی میکنم، پشتش یک 2 سانتی اضافه میگیرم به خاطری که زنجیرک میخوره و درز پشتش، به خاطر درز پشتش.
ببینید من از اینجا باز میکنم به خاطر زنجیرگش. از اینجا تا قسمت زنجیرگ من باز میکنم دیگه‌شه همون تو یک درز میگیرم به خاطر که دامنش تنگ نشه زیاد. اگه درز بخوره زیگزالم باید بخوره، ممکنه تنگ شوه دامنش زیاد. این حال از اینجا هم پیپایش میدازم. پیپا رو من تو آساسا کم کنین، مابین یک کم زیاد بگیرین و بالا و پایین نکتیز در برید. یه مو پیپر هسته که پیپی زیر بغله که من میدازم، باز اضافهش قیچی میکنم. یخنچه میدوزم، آستر یخن چسب کردیم دی یخن چسب میکنم، آسترهایش من همیشه چسب میکنم. وقتی دوختین دیگه یکم چرت بزنین که کارتون راحت برگرده. من با نخ سوزن کوک میندازم، یا اتو کنین یا با نخ سوزن کوک بندازین که خوب کارتون تمیز در بیاد. من اینجا زنجیرکش میدازم یا موزیبه. از وقت محکوک انداختیم خب با نخ سوزن کوک میندازم که برابر شد، بالا پایین خوب کلگش مرتب برابر باشه. باز وقت میدازم خط پایه زیب میدازم. ببینید زنجیرکش مخفیه، دیده نمیشه، مخفی دوختیم. اینجا یخنی پشت برای زنجیرک داره یک کمی فرق میکنه. ببینید اول همون سرشانه رو میدوزم، همون تو یکسان اضافه میمونم. سرشانه رو میدوزم مثل همون پیرنهای دیگه که یکسان اضافه میمونم، فقط قسمت پایینش یک کم فرق میکنه. زنجیرک رو باز میکنم به این شکل. باز آستر دو تیک است، آستری پشت دو تیک است بخاطر پشتش باز است. من این تو میمونم، یک سوزن میزنم این شکل. خوب مرتب کنید از طرف این حال از طرف راستم میدوزم این شکل. خوب مرتب کنید اول که اضافه نمانه. باز پشت وقتی راسته شود پندی سود میشه. ببینین اگر شما فرصت دارین هر درز بدوزین، باز اتو کنین، کارتون خیلی خوب تمیز در میاد. من اینجا فرصت ندارم و تیز میدوزم که خلاص شوه، باز آخری اتو میکنم.
اینجا من آستینایش میدوزم. در ویدیوهای قبلی هم گفتیم، بازم میگم آستینا رو وقتی میدوزین خب دقت کنین یک کمی روی کار شل بانین، خود آستین شل بانین، سوس بانین و زیر کشتر بگیرین، به خاطر که آستین هیچ وقت کش نیاید که باز از طرف راسته خوب دیده نمیشه. ببینین لباس ما آماده است، دوختیم و امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. اگر خوشتان اومد لایک کنین، سابسکرایب کنین تا اینکه ویدیو جدیدی آپلود کنم مطلع میشین و برین ببینین و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین. خدا حافظتان تا ویدیوی بعد.